سلام، سعید گیلانی هستم. با پنجمین قسمت از سری آموزش‌های طراحی پارچه با فتوشاپ در خدمتتون هستم. آموزش این جلسه‌مون در مورد کالر ریداکشن هست. کالر ریداکشن یکی از مباحث مهم توی طراحی پارچه است و به این منظوره که وقتی شما یه طرحی رو وارد فضای فتوشاپ می‌کنید که تعداد زیادی طرح داره، بتونید اون تعداد زیادی رنگ داره، بتونید اون رنگا رو محدود کنید به اون صورت که طرحتون از کیفیتش کم نشه و بتونه قابل چاپ باشه براتون. قبل از اینکه آموزش این جلسه رو شروع کنم، میخواستم صفحه اینستاگراممو با عنوان گیلانی دیزاین بهتون معرفی کنم. میتونید صفحه منو فالو کنید و طرحهای منو ببینید توی صفحه‌ام و هر سوالی که در مورد طرح‌ها و نحوه اجرای اون داشتین بپرسید. مبحث کالر ریداکشن یکی از مهمترین مباحث توی طراحی پارچه هست. اونم به این دلیله که وقتی شما طرحی رو دارین که میخواین روش کار کنین و معمولا این طرح‌ها معلوم نیست که چه تعداد رنگ توش وجود داره، با استفاده از کالر ریداکشن شما میتونین تعداد رنگ هایی که توی طرحتون وجود داره رو کم کنین و به تعداد دلخواه برسونین و در این حال بتونین کیفیت طراحیتون رو هم حفظ بکنین. خب من اینجا یه طرح رو انتخاب کردم براتون که مبحث کالر ریداکشن رو با هم دیگه آموزش ببینیم. برای این کار، برای شروع حواستون باشه که طرحتون حتما RGB باشه. به گزینه ایمیج مود میریم و میبینیم که کالر RGB کالر تیک خورده. این به این معنی که طرح ما RGB هستش فرمتش. سپس به گزینه ایمیج مود و ایندکس کالر میریم. در پنجره ایندکس کالرمون توجه داشته باشیم که گزینه پلتمون باید به گزینه لوکال ادپتیو تغییر پیدا کنه. گزینه پریویو رو آن چک میکنیم. تعداد کالر هارد، تعداد رنگ هایی که هست باید 256 باشه. گزینه فورس رو تبدیل به نان میکنیم. ترانسپرنسی اگه چک هست حتما آن چک کنیم. در قسمت آپشن گزینه مت هم باید نان باشه. اگه گزینه دیگه انتخاب هست حتما به نان تغییرش بدین و بیتر هم اگه اصولا به دیفیوژن هست هم اونم به نان تغییر بدین. بعد از اون دوباره به گزینه پلت میریم و کاستوم رو انتخاب میکنیم. توجه داشته باشین اگه احیانا گزینه کاستومتون فعال نبود و به رنگ توسی بود، یعنی غیر فعال بود، حتما مشکلی نیست. میتونین با چک کردن پریویو و دوباره غیر فعال کردن اون برین و گزینه کاستومتون رو میبینین که فعال است. گزینه کاستوم رو که انتخاب کردین یک پنجره دیگه‌ای باز میشه برامون به عنوان کالر تیبل. در این قسمت با انتخاب رنگ اول و درگ کردن ماوستون به انتها تمام رنگ ها انتخاب میشه و پنجره دیگه برامون باز میشه که میتونیم با انتخاب کردن هیو HSB که مخفف هیو سچوریشن و برایتنس هست و صفر کردن تمام این سه گزینه رنگ مشکی در پالتتون انتخاب میشه و اوکی میکنین. دوباره پنجره دوم رو هم اوکی میکنین و کالر تیبلمون میبینین که تمام رنگ ها به رنگ مشکی تبدیل میشه. خب با انتخاب اولین کادر مشکی پنجره کالر تیبل برامون دوباره باز میشه و ما شروع میکنیم به انتخاب رنگ های موجود توی طرحمون. من اول از رنگ پیش زمینه استفاده میکنم و اوکی میکنم و میبینم که مربع اولم انتخاب میشه رنگش. مربع دوم رو انتخاب میکنم و به تدریج شروع میکنم به انتخاب کردن رنگ هایی که موجود توی طرح دارم. در مورد رنگ هایی که به صورت جزئی توی طرح وجود داره، من از رنگ تیره ترین رنگ تا روشن ترین رنگ رو شروع میکنم به انتخاب کردن. و همینطور کار رو پیش میبرم تا جایی که به تمام رنگ هایی که توی طرحم وجود داره رو انتخاب کرده باشم.
حتما دقت کنید که هیچ رنگی رو جا نندازین و تمام رنگایی که توی طرحتون وجود داره رو به طور کامل تا اونجا که به نظرتون راضی کننده هست انتخاب. من الان فکر میکنم که تعداد رنگایی که انتخاب کردم کافی هست. اوکی رو میزنم. تو پنجره ایندکس کالرمون گزینه پریویو رو فعال میکنم و میبینم که یه قسمت‌های از این قسمت‌ها هنوز رنگش کامل انتخاب نشد. دوباره گزینه کاستوم رو انتخاب میکنم و از این قسمت رنگی رو که میخوام انتخاب میکنم که اینجا هنوز احتیاج به انتخاب بیشتری داره. خب برای اوکی و گزینه پریویو و فکر میکنم این قسمت هنوز احتیاج به انتخاب رنگ دارم. اوکی. خب من فکر میکنم که کافی هست و من راضی هستم با این انتخاب رنگایی که کردم. البته یه قسمت های هنوز این قسمت ها احتیاج به یک سری رنگ های لاجوردی هست. خب کی میکنم به گزینه ایمیج مود RGB میرم. گزینه دوباره ایمیج مود ایندکس کالر. پنجره ایندکس کالرمون که باز میشه گزینه قسمت پلت حتما تبدیل بکنید به اگزکت و اینجا تعداد رنگ هایی رو که ما انتخاب کردیم به همون نشون داده میشه. اوکی. ایمیج مود به کالر تیبل. پنجره کالر تیبل وقتی برامون باز میشه شما میبینید که رنگ های مشکی که قبلا توی پالت رنگیمون بود کاملا به رنگ توسی انتخاب میشه و همینطور این که فتوشاپ رنگ ها رو برای ما کاملا ارنج میکنه و مرتب میکنه. خب الان من یه تعدادی رنگ دارم که تقریبا مشابه هم هستن و من میتونم این رنگ ها رو با همدیگه یکی کنم. یکی از رنگ ها رو من 2 زرد دارم که فکر میکنم این 2 زرد میتونم با همدیگه مرج بشن و یکی بشن. روی رنگ زردم کلیک میکنم. پنجره کالر تیبلم که باز میشه شماره رنگی رو که وجود داره برای من اینجا نشون داده میشه که من با انتخاب اون و فشار دادن کلید کنترل C اون شماره رنگ رو انتخاب میکنم و روی رنگ دوم میرم که شبیهش هست و با فشار دادن دکمه کنترل V اون شماره رنگ قبل رو به این یکی منتقل میکنم و در واقع این 2 رنگ من یکی میشه. بعد به گزینه اوکی ایمیج مود تبدیل میکنم فرمت طرح به RGB. بعد دوباره ایندکس کالر و میبینید تعداد رنگ ما از 34 به 33 تغییر کرد. بعد دوباره به کالر تیبل میرم و میبینید که رنگ زردمون یکی شد. خب من اینجا 3 صورتی دارم که باز این 3 صورتی رو میتونم با هم یکی کنم. روی یکی از رنگ ها کلیک میکنم برای اینکه مطمئن بشم که حالا رنگ صورتی من کدوم قسمت از طرحم هست. میتونم با انتخاب رنگ مشکی ببینم که کدوم قسمت های طرح من این رنگ رو گرفته که با مشکی شدن رنگ شما میتونین اونو ببینین. کنسل میکنم به رنگ دوم کنسل و همین اتفاق هم برای رنگ سوم. خب من این 2 رنگ رو با هم دیگه یکی میکنم. شماره رنگش رو کپی میکنم با کنترل C به این یکی منتقل میکنم. همین کارو میتونم با رنگ های دیگه که فکر میکنم مشابه هم هست و نزدیک هست رنگ ها با هم دیگه این کارو میتونم انجام بدم.
بعد از اینکه تا یه حدی رنگ ها رو با هم دیگه مرج کردم، دوباره به ایندکس کالر میرم و تعداد رنگ رو بررسی میکنم که چه تعداد شده و دوباره به کالر تیبل برمیگردم تا دوباره ببینم که چه تعداد رنگ دیگه رو میتونم با هم دیگه یکی کنم. خب من تعداد رنگ ها رو به 27 رنگ تقلیل دادم. البته هنوز هم میتونیم تعداد رنگ ها رو کمتر کنیم، ولی من فکر میکنم که این تعداد کافی هستش. شما باز هم اگه دوست داشته باشین میتونین تعداد رنگ ها رو به هر تعدادی که لازم میدونین کم کنین. حالا طرح جدید رو با تعداد رنگ هایی که داشتیم و جای مناسب سیو میکنم با اسم جدید و ما طرحی رو که داشتیم با حدود 256 رنگ مختلف به یک طرح با 27 رنگ مختلف تقلیل دادیم بدون اینکه تقریبا از کیفیت طرحمون کم شده باشه. امیدوارم که از آموزش این جلسه استفاده کرده باشین و مورد استفادهتون قرار بگیره و حتما چندین بار تمرین کنین تا این دستورات براتون به طور کامل جا بیفته. تا آموزش بعدی و جلسه بعدی، خدا نگهدار.